باورتان میشه که از چین این نانه، کیک، نان سیلو، نان باگت، حتی پیتزا را هم میتونین که از چین به طور عمده وارد کنین. چه رقم؟ براتون نشان میتونم. به این شکل نان ها را میتونین که وارد کنین. تمام اینها مصنوعی هستند. یک چیز بسیار جالب که از بوی اینا بوی واقعی هستند. بوی واقعی خود کیک داره، یعنی که با اصلی موی فرق نمیکنن. اینا را به شکل لوازم بازی اطفال یا به طور سمپل یا نمونه در رستوران ها یا بیکری ها میشه استفاده کرد. یعنی یک چیزی بسیار جالب است که من امروز در مارکت سر خوردم، خواستم با همراهتان شریک کنم. با بار اول که میبینین تمامش اصلی، ببینین انواع و اقسام کیک های کروسان رو ببینین بس واقعی، ولی تمام اینها مصنوعی هستند. ببینین حتی برگرها را بسیار بینه به شکل واقعا که تا زمان که آدم این را لمس نکنه یعنی نمیفهمه که اینا مصنوعی هستن. ببین نانای باگت، انواع و اقسام مختلف، اینا چیزی بسیار جالب است. ببینین انواع و اقسام از کپکیک ها، تمام اینها مصنوعی، تمام